با عرض درود و سلام گرم به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همجوری که شما عزیزان در این روزها در جریان هستید، وضعیت نظام سلامت ما از یه طرف با اعتراضات پرستاران عزیز و از یه طرف هم با مشکلات دیگه در رأس اخبار بوده، ولی خب متاسفانه به دلایل و ریشه های اصلی این مشکلات چندان پرداخته نشده و مخصوصا مسئولین هم به اون توجه خاصی نکردن. متاسفانه اینو به راحتی میشه گفت که نظام سلامت ما که در واقع مسئولیت سلامت مردم را دارد خودش بیمار شده و این واقعا جای تأسف داره، چرا که در همه جای دنیا طبیعی است که در نظام سلامت که یه سازمان خیلی وسیع هست، هزاران کارمند و مسئول و میلیون‌ها شاغل در آن مشغول به ارائه خدمات سلامت هستن، میتونه دچار مشکلاتی بشه. ولی در کشور ما متاسفانه این سیستم نظام سلامت هست که از مشکلات زیادی رنج میبره و در طی این چند دهه با این ده‌ها تن از همکاران رشته پزشکی و متخصصین کادر درمان در رأس وزارتخونه و معاونین اون بودن، ولی باز هم هیچ کدوم نیامدن به طور اصولی به این ریشه ها بپردازن و بتونن که این سیستم به این عظمت و با این مسئولیت خطیر را به روز برسونن و به طور سیستماتیک بتونه جوابگوی خواستهای شما بیماران عزیز باشه. خب دلیلی که من در این برنامه میخوام به این موضوع سیستم سلامت و اعتراضات همکاران پرستار بپردازم اینه که از یک طرف صدای این عزیزان تا جایی که بایستی شنیده میشد شنیده نشد. بودن عزیزانی که در روزنامه ها و تلویزیون ها و برنامه مختلف به این موضوع پرداختن، ولی نسبت به سایر اخبار چندان در رأس قرار نگرفت و مورد توجه قرار نگرفت. از طرفی هم با سرکوب شدید این همکاران عزیز که واقعا خواسته های خیلی پیش پا افتاده‌ای دارند و به هیچ وجه در مسائل سیاسی دخالت نکردن، اینا را اومدن به شدت سرکوب کردن و نگذاشتن که صدای اینها به گوش مسئولین برسه، هرچند که اینها با شهامت و شجاعتی که نشون دادن، هرچند با تعداد کم در گروه های 100 نفره، 500 نفره، 1000 نفره در شهرها و جلوی ادارات نظام سلامت از مراکز بهداشت تا دانشگاه ها و بیمارستان مختلف تونستن که صدایشون را به طور رسا اعلام بکنن و حرفاشون و خواسته هاشون را بگوین. ولی خب متاسفانه چند موضوع در این رابطه هست که به طور خیلی خوب مورد بررسی قرار نگرفته که من به طور خلاصه به چند تاشون میپردازم. یکی از این نکات خیلی مهم اینه که اشاره کردم، مسئولین و مخصوصا وزیر بهداشت هست و حتی خود دولت و ریاست جمهوری که نیومدن حتی یک بار بره یک بیمارستان پیش 4 تا همکار پرستار بشینه و بگه واقعا مشکلات شما چیست. خود وزیر بهداشت نرفت در چند بیمارستان با عده‌ای از اینا ملاقاتی بکنه و بگه واقعا شما مشکلتون چیست، یا معاونینشون، یا اگرم بوده در اخبار ندیدیم. پس اگه به کل این جریانات چند هفته اخیر که نگاه بکنیم، واقعا تنها و یا حداقل خواسته‌ای که امیدش میرفت اینه که وزیر بهداشت یا معاونینش برن با این همکاران حتی در فضای عمومی در جلوی همون محل اعتراض بشینن و با این همکاران پرستار صحبت بکنن، چرا که اینها نه خواسته سیاسی داشتن، نه بر علیه دولت و حکومت شعاری دادن، نه خواستار عزل کسی شدن، نه خواستار دادگاهی شدن کسی شدن. فقط گفتن حقوق ما کمه، کار ما سخته. واقعا اگه بینندگان شما
هممون متاسفانه مریض میشیم و بدون شک در هر سنی که باشین یک یا چند بار با همکاران پرستار از نزدیک در رو شدین و این عزیزان به شما همه خدمات شایانی ارائه دادن. اگه در ایران به وضعیت کار پرستاران نگاه بکنیم، هیچ شک نکنید که در مقایسه با سایر کشورها و استانداردهای روز دنیا نسبت تعداد پرستار به بیمار خیلی کم است و از یک طرف تعداد پرستاران در هر بیمارستان بیش از اندازه کمه، تا جایی که خیلی از این عزیزان بایستی اضافه کاری بکنن و از ایام تعطیلاتشون بکاهند، مجبورن شیفت وایستن و از طرف دیگه با این کار سخت و مشقت‌زا هنوز حقوق و مزایای اینا جز حداقل‌ها در کشور ما می باشد. خب وقتی که برای اضافه کاری این عزیزان میان ساعتی 20,000 تومان میدن، خب آدم از خود شرمش میاد. شما اون آرامش کاری رو ندارین، اون لذت رو از کار نمیبرید، در صورتی که رشته پرستاری رشته‌ای که با عشق و محبت و احترام و رابطه دو طرفه بیمار و درمانگر می باشه. به همین خاطر وقتی پرستار با ساعتی 20,000 تومان کار میکنه، دیگه اون لذت و عشق و محبت از بین میره و از این طرف نمیخواد اونو از بیمار کم کنه، چون بالاخره شغلشه، وظیفشه، مسئولیتشه. ولی از این طرف فشارها اینقدر زیاد میشه که یا عده زیادی مجبور به ترک کشور میشن که متاسفانه این خودش باز یک مشکل خیلی بزرگی در نظام سلامت ماست، و یا دچار استرس و فشار روحی و روانی میشن که تا جایی که اومدن اعتراض کردن. و اگه واقعا یک ذره حس ملی در وجود این مسئولین وزارت بهداشت نظام سلامت بود، بایستی میرفتن در تمام جاهایی که اعتراض شده بود به حرف و سخن این عزیزان گوش میدادن و ببینن که مشکلاتشون چیه تا اونها را حل کنن. از طرف دیگه متاسفانه کادر درمان تا جایی که لازم بود از این عزیزان حمایتی نکرد. خب میدونیم در ایران متاسفانه اون دیدگاه از بالا به پایین در همه رشته ها وجود داره. نظام سلامت ما، بیمارستان های ما، وزارت بهداشت ما هم از این مسئله جدا نیست و اون نگاه از بالا به پایین و یا خود را بهتر دیدن در وجود همه مسئولین نظام سلامت هم متاسفانه در طی این چند دهه بیشتر شده، تا جایی که فکر میکنم بله ایشون یه پرستاره، در صورتی که در کشورهای غربی وقتی که یک مریض رو برفرض میخوان پروندهش رو بررسی بکنن یا یک مریض رو مرخص بکنن، ترخیص بکنن، در یک تیم مالتی دیسیپلینری تیم میگن که یک تیم حرفه‌ای که میشینه این تصمیمات رو بگیره، جای پزشک متخصص، جای پرستار، جای رئیس بخش، جای همکار فیزیوتراپیست، جای همکار کاردرمان و ده ها متخصص دیگه برابره. همه میشینن دور یک میز، همه نظراتشون میدن در رابطه با یک بیمار و پروسه درمانش و بهبودیش و هیچ تفاوتی شما بین اون 7-8 نفری که دور میز نشستن شما نمیبینید. ولی در ایران متاسفانه همه حرفا، همه تجویزها، همه دستورات فقط توسط پزشک داده میشه و این بزرگترین اشتباه در نظام سلامت ماست. به خاطر همین دیدگاه از بالا به پایین پرستاران متاسفانه دچار آسیب‌های روحی دوچندان میشن. البته فقط پرستاران نیستن، سایر رشته‌های کادر درمان، پیراپزشکی، از همه رشته‌های نظام سلامت، خب می‌بینید در 15 تا رشته در نظام سلامت با همدیگه کار میکنن تا شما یه بیمار بهبودی پیدا بکنید. همه اینها دچار این آسیب‌ها شدن و اگه به آمار مهاجرت نگاه بکنید در تمام رشته‌ها تقریبا همه در حال فرار هستن. کسانی که میتونن میرن و واقعا بزرگترین ضربه‌ای که به کشور ما زده میشه این مهاجرت متخصصین نظام سلامت هست که از این طرف حتی در شرایط فعلی هم نسبت به استانداردها تعداد کادر درمان ما خیلی پایینه
از طرف دیگه همین افراد هم نصفشون تغییر شغل میدن و خیلی هم فرار میکنن و این جای تأسف داره که باز برمیگرده به مسئولین وزارت بهداشت و مسئولین رده بالای نظام سلامت و خود ریاست جمهوری که چرا در قبال چنین تلف کردن نیرو و از دست دادن نیرو واقعا هیچ کسی هیچ کاری نمیکنه. به هر حال اشاره به نگاه از بالا به پایین شد. این رو هم اشاره بکنم که تو خود همون متخصصین پزشکی رده های بالا هم باز خیلی مشکلات داریم، از انترنهای که دست به خودکشی میزنن، فشار کاری و روحی که بیش از حد به متخصصین قلب و عروق و ارتوپدی هست. دوستان نظام سلامت ما وقتی اول برنامه گفتم بیماره، تمام شاغلین اون بیمارن به جز 5% که از متاسفانه دستچین شده های این حکومت هستن و در عین بیسوادی در رأس امور گذاشته شدن. به جز اون 5% بقیه همه بیمارن و چرا که اونها هم رنج میبرن، فقط پرستار نیست. درسته که اون سیستم ریشه یابی نشده و مشکلات اون سیستم ریشه یابی نشدن، ولی دلیل اصلی اون اینه که چرا اون ریشه یابی نشده. اگه ما به طور خلاصه بخوایم به این وضعیت نگاه بکنیم، یک جوون دیپلمه رو هم که بیاریم در رأس وزارت بذاریم، متوجه میشه که این همه مشکل ما داریم. اگه میشه یه وزیر بهداشتی که با 20 سال 30 سال سابقه کار پزشکی میاد وزیر بهداشت میشه، متوجه نباشه که در وزارت اون چه کارهایی انجام میشه، چه خطاهایی انجام میشه، چقدر مشکلات زیاده، متوجه میشن ولی نمیخوان، برای اینکه اون اهداف و اولویت های این حکومت متاسفانه این مسائل نیست. اهداف حکومت همه میدونیم چیه، اهداف این رژیم همه میدونیم چیه، ولی این شما کادر درمان هستین که برای احیای حقوق خودتون بایستی سکوت نکنید. این شما همکاران پیراپزشکی هستین که متاسفانه در طی هفته ها اعتراضات این پرستاران عزیز فقط 1-2 تا از گروه های دیگه اومدن حمایت کردن، حتی معلمین دانشجویان حمایت کردن، ولی از بقیه کادر درمان صدایی شنیده نشد. این جای شرمساریه واقعا، چرا که این بلا سر خود شماها هم داره میاد. خود همکاران فیزیوتراپیست من در جریانم با حداقل حقوق در بیمارستان دارن کار میکنن، روزی 20-30 نفر مریض میبینه، 30-40 نفر مریض میبینه با حداقل حقوق. پس ببینید مسائل اصلی و مشکلات اصلی این کادر درمان ما که دست به اعتراض زدن مسائل مالی است و عدم نیروی کافی. اینه که از شما کادر درمان واقعا خلاصانه به عنوان یک کادر درمان تقاضا دارم، لااقل به حرفای هم دیگه گوش بدین، لااقل بر ضد هم نباشید، چرا که یک دست صدا نداره و برای رسیدن به خواسته های به حقتون باعث هم دیگه را کمک بکنیم و هم دیگه را یاری بکنیم. یکی از موضوعات دیگه‌ای که در رابطه با این اعتراضات قابل اهمیت هست، عدم حمایت مردم و شما بینندگان عزیز و بیماران از این قشر زحمتکش. خدایش اگه بخوایم به رشته های کادر درمان نگاه بکنیم، پرستاران یکی از سخت‌ترین کارهای نظام سلامت را بر دوش خودشون میکشن و دارن. دکتر متخصص میره جراحیش انجام میده، ولی تمام اون نتایج بهبودی و رکاوری شما بیمار به زحمات اون پرستار بستگی داره. اگه پرستار به موقع سرویس ارائه نده، بیمار دچار اینفکشن میشه، دچار التهاب میشه، دچار 1001 عوارض جانبی میشه و اون جراحی دیگه سودی نداره. پس برای رسیدن به بهبودی کافی، نقش پرستار اگر از اون همکار جراح بیشتر نباشه کمتر نیست. پایی که آمپوتی میشه، قطع میشه، بینندگان عزیز، همکار جراح ارتوپد 2 ساعت 3 ساعت اون کارشو انجام میده، 6 ماه 1 سال
این همکار پرستار و فیزیوتراپیست و کاردرمانن که اون فرد رو به زندگی برمیگردونن. پس در این که وظایف پرستاران چقدر سنگینه هیچ شکی نداشته باشین، ولی متاسفانه همینجور که اشاره کردم از نظر سوی کادر درمان مورد بی‌لطفی قرار میگیره و هم از نظر شما بیماران و مردم. همه تون شاهد بودین که در بیمارستان ها هر مشکلی پیش بیاد، هر ناراحتی هر کسی داره، سر پرستار رو مسئولین بخش خالی میکنه. هیچ کسی به اون جراح اعتراض نمیکنه، معمولا خیلی کم پیش میاد. اکثر اعتراضات و ناراحتی ها و گله ها و شکایت ها از همون کسی که جلوی دست همراهان بیمار هست که معمولا یه پرستار هست رو اونا خالی میشه. تمام عقده ها رو پرستاران عزیز خالی میشه و در موقعی هم که اومدن در صدها شهر ایران فریاد زدن، داد زدن، حقوق خودشون رو مطالبه کردن، از کسی از شماها همراهی ندیدن. خب واقعا جا داشت که حتی بیماران اون بیمارستانی که پرستارانش اعتراض میکردن هم بیان به اونها بپیوندن. لااقل رهگذران اون محیط میتونستن به اینا بپیوندن، نه برای عوض کردن رژیم و حکومت اینا، نه، برای حمایت روحی روانی. حتی بایستی حراست بیمارستان هم به اینا کمک میکردن. حتی رئیس بیمارستان باعث میرفت از اینا حمایت میکرد. متاسفانه نکرده. حتی اون بسیجی و یا مامورینی که میرفتن اینا رو مورد حمله قرار دادن هم بایستی میرفتن از اینا حمایت میکردن. همه شماها به پرستار نیاز دارین دوستان. پرستاری مهمترین مسئولیت را در ارائه خدمات درمانی داره و برای همین هم هست که در کشورهای غربی در جایگاه خیلی بالایی قرار داره، حقوق خیلی خوبی دریافت میکنه، مزایای خیلی خوبی دریافت میکنه. ولی متاسفانه از هر جهت که به این اعتراضات این چند هفته نگاه کنیم، متاسفانه کسی حمایتی نکرد. من در همون روزهای اول که این برنامه ها را هر از گاهی ضبط میکنیم سریع یک مقاله هم در این مورد نوشتم. متاسفانه نه حمایتی از سوی کادر درمان شد، نه از سوی مردم و نه از سوی تحلیلگران سیاسی و غیره هم چندان به این مسئله پرداخته نشد. برای این جای شرم داره واقعا، چرا که همه ما مدیون پرستارا هستیم. همه ما ده ها بار به این پرستارا نیازمند بودیم و خواهیم بود در آینده. اینه که امیدوارم تک تک شما عزیزان لااقل یه روحیه بدیم به این پرستارا. گفتم اینطور نیست، کسی هم دنبال این مسائل نیست که سیاسی بشه و مسائل و این نکات متفرقه. نه، مسئله حمایت از حقوق کم پرستار، مزایای کم. دوستان الان یک کارگر ساده بیشتر از یک پرستار میگیره ساعتی بخوایم حساب بکنیم. آخه حتی 20,000 تومان دیگه من که اونجا نیستم طبق شنیده ها نمیشه یه ذره تخمه گرفت. یک کرایه تاکسی صدها هزار تومنه. این واقعا یه رو 10 دقیقه یه ران تاکسی که میرسونه 100,000 تومان 200,000 تومان پول میگیره. این شرم‌آور نیست که یک پرستار بره همه مراقبت های لازم از یک بیمار رو میکنه، چندین ساعت در روز زحمت میکشه که خیلی از شماها برای خانواده خودتون، فامیلی خود کسی بیمار بشه این کارا رو نمیتونین بکنید. پرستار با شوق و ذوق انجام میده، با عشق و محبت انجام میده و در عین خستگی و کوفتگی و ناراحتی و فشار کاری و فشار مالی و سایر مسائل متفرقه هنوز اون لبخند زیبا و اون مهربانی، اون عشق و محبت رو به بیمار میده و نه به یک دو تا بیمار، در هر بخشی به صدها بیمار عشق و محبت ارائه میده. این پرستار روحیه میده بهش، مسائل مثبت رو براش یادآوری میکنه، حرفای زیبا میزنه، میگه شما میری پیش خانواده‌ات خوب میشی، نگران نباش، خیلی بهتر شدی. اینه که همه ما به پرستاران عزیز مدیونیم و بایستی تا حد امکان بتونیم به این عزیزان کمک بکنیم، حمایت بکنیم. همه ما به هم دیگه نیاز داریم.
و این حکومت ها هستن که میرن ولی مردم میمونن سر جاش. امیدوارم که شما عزیزان از پرستاران، از سایر کادر درمان، از پزشک، از متخصص قلبی، هوشی، ارتوپد، نمیدونم دندان پزشک، رشته کادر درمان دوستان بسیار بسیار زحمت میکشن. حتی اونی هم که میاد یک کار غیر حرفه‌ای انجام میده، به فرض 1% 2% افراد کادر درمان شاید زیر میزی بگیرن، اون هم به خاطر مشکلات و مسائل سیستم نظام سلامتی که اون کار میکنه. و الان فکر میکنین کسی که متخصص زانوست این وجدانش انسانیت بهش اجازه میده که بیاد زیر میز بگیره؟ خیر، این باید وزیر بهداشت مسئول اینه. به خاطر عدم داشتن یک سیستم مناسب و علمی و بروز شده، حقوق همون متخصص هم کمه، در حد کافی نیست. درسته نسبت به سایر مشاغل خیلی دیده میشه، ولی میدونستین حتی یک دکتر خانواده در کشورهای غربی مثل این انگلیس سال بوده 300-400 هزار پوند درآمد داره دوستان. 15 سال درس میخونه تا یکی میشه ارتوپد. شوخی نیست. 15 سال درس خوندن یعنی نصف عمرت رفته بعد از دوره کاری. خب اون حقشه اون پولو بگیره، ولی نمیدن در ایران. سیستم بهش اجازه نمیده، بیمه ها و فشارهای دیگه اقتصادی و غیره، مجبور میشه زیر میزی بگیره. پس من واقعا هرچند کار خلافی میکنه اشتباهه، ولی اون مقصر نیست. ما باید دنبال ریشه ها بگردیم. ریشه تمام اینها عدم مدیریت، عدم ریشه یابی این مشکلات هست که اون هم کسی جز وزرای بهداشت این چند دهه مقصر نیستن. واقعا دیدید آیا در طی این چندین دهه یکی از وزرای بهداشت ما بیاد یک گام اساسی برداره؟ 4 تا انتقادی که من و شما ها میکنیم و یک وزیر بهداشت بیاد بیان بکنه؟ نکردن. یا ترسوین، یا ترجیح میدن ساکت بمونن، یا شجاعت ندارن، یا دستچین حکومت هستن. هیچ کدومشون نیامدن در طی این چند دهه واقعا به مشکلات کادر درمان بپردازن. پس اگه بخوایم به این مسائل به طور جزئی و دقیق بنگریم، میبینیم که واقعا کادر درمان مقصر نیست دوستان. از راننده آمبولانسش بگیر تا جراح قلبش، تا همکار فیزیوتراپیست، تا ارتوپد، تا پیراپزشکی، رشته پیراپزشکی، همه واقعا به طور خیلی سخت دارن کار میکنن با کمترین درآمد. حتی گفتم یک کارگر بیشتر از اینا میگیره، ولی صداشون در نمیاد. ولی تا حدی آدم میتونه تحمل بکنه، تا اندازه آدم میتونه تحمل بکنه. مثلا وقتی که گفتم از نظر تعهد حرفه‌ای، وقتی که درآمد شما به اندازه علم و تجربه شما نباشه، شما عشق علاقه نسبت به اون کار از دست میدی. در نظام سلامت ما متاسفانه از هر نظر بخوایم نگاه بکنیم مشکلات خیلی زیاده و متاسفانه هیچ مسئولی هم تا حالا هیچ علاقه‌ای به حل این مشکلات نشون نداده، چه برسه به اینکه بخواد ریشه‌یابی بکنه و به طور اصولی اینا رو حل بکنه. و فقط هم پرستاران نیستن دوستان و بینندگان عزیز. به این لحاظ امیدوارم که شما عزیزان از این همکاران و متخصصین کادر درمان از همشون حمایت بکنید، احترام بگذارید، چرا که اینا عمرشون و جانشون رو در راه ارائه خدمت به شما بیماران عزیز تلف میکنن. واقعا در اینجا به پایان این برنامه میرسیم. ممنونم که به این برنامه توجه کردین و تا برنامه بعد و هفته بعد شما عزیزان رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش با آرزوی پیروزی.